سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این کت و کلاه رو آماده کردم که مدل جادوونه دوتایی هستش. از 3 تا کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم که البته این سومین کلاف هست و اینقدرش هم باقی مونده. متراژش رو بهتون بگم که 100 گرمش اینجا نوشته 100 گرمش 240 متر هستش و 3 تا از این کلاف بگیرید کافی هستش، اضافه هم میاد. دوستان این لباس از قسمت کلاه شروع میشه، کلاهش بدون درز هستش، قسمت پشت کلاه هم به این شکل هستش. بعد کل بافت مدلش جادوونه دوتایی هست و این قسمت ها که برای دکمه و جادکمه هستش بافت رکن هست و قسمت کلاه و آستین و قسمت پایین رو من از کشباف 1در1 استفاده کردم. این لباس برای بچه‌ای که 1.5 تا 2 سال هست مناسب شده دوستان، که در پایان ویدیو من اندازه ها رو براتون گفتم که اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و من رو همراهی بکنید. دوستان با هم بافتش رو شروع میکنیم. برای بافت این ژاکت از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم. من 3 تا کلاف گرفتم که فکر میکنم زیاد بیادش. این کلاف ها 100 گرمش 240 متر هستش. شماره رنگش رو هم اگر بخواید 485 هست دوستان. برای بافت این ژاکت من از میل شماره 4 استفاده کردم و از کلاه شروع میشه. ببینید دوستان من 101 دونه سر انداختم و به صورت کشباف 1در1 8 رج بافتم. با 1 دونه از رو شروع کردم و با 1 دونه از رو هم تموم کردم. بافتی که میخوایم این قسمت انجام بدیم جادوونه دوتایی هستش که جادوونه دوتایی به این صورت هستش که باید دونه هامون زوج باشه. من اینجا دونه ها رو فرد گرفتم به خاطر اینکه میخواستم با 1 دونه از رو شروع بشه و با 1 دونه از رو هم تموم بشه. به همین دلیل 101 دونه سر انداختم. توی این قسمت اون 1 دونه اضافه رو من کور میکنم توی یکی از این قسمت ها که 100 تا دونه داشته باشیم که برای بافت جادوونه دوتایی بتونیم بافتمون رو انجام بدیم. ابتدا من 1 رج از رو می بافم و اون 1 دونه ای رو هم که باید حذف بکنیم توی این قسمت انجام میدیم و از رج بعد بافتمون رو شروع می کنیم. اینجا همه دونه ها رو از رو می بافیم. اون دونه ای که میخواستیم حذفش بکنیم تو همین قسمت میتونیم انجام بدیم. جهت دونه ها رو من تغییر میدم به این صورت و 2 تا یکی میکنم. اون 1 دونه حذف شد و الان 100 تا دونه روی میل داریم به این صورت. الان کل دونه ها رو از رو من میبافم این رج. این قسمت رو من از رو بافتم. به دونه آخر که رسیدید اون رو نبافته وارد میل بکنید. رج بعد دونه ای رو که نبافته بودید ببافید به این صورت. بعد الان اینجا مدلمون رو شروع میکنیم. اینجا نمای روی کلاه هستش. برای اینکه اشتباه نکنیم ببینید یک علامت گذار اینجا بزنید به این صورت. خب برای مدل جادوونه دوتایی این دونه های اول و آخر رو به عنوان حاشیه در نظر میگیریم. با 2 تا از زیر شروع میکنیم. 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 1 2. 2 تا از زیر، 2 تا از رو تا انتهای این رج به این شکل هستش. 2 تا زیر، 2 تا رو. من این رج رو به این صورت 2 تا از زیر 2 تا از رو تا انتها می بافم. خب به دونه آخر که رسیدیم دخل رو میاریم سمت خودمون و این دونه رو نبافته وارد میل میکنیم. رج دوم مدل
دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم، یعنی رج پشت کار هست. دونه اول رو میبافم اول. دونه بعدی ببینید دوتا از رو هستش، از رو میبافم. دونه بعد دوتا زیر هست، دوتا از زیر میبافم. پس توی این مدل رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دوتا رو هست، دوتا زیر، دوتا رو، دوتا زیر. کل رج رو به همین صورت میبافم. قسمت پشت کار رو بافتم. خب ببینید الان من این علامتی که زده بودم، هر وقت رسیدیم به این علامت حواستون باشه که نمای روی کلاه هستش و مدلتون رو باید به این صورت ببافید. این دونه اول رو به این صورت میبافم. خب الان توی این قسمت دونه هایی که زیر میبینید رو باید برعکس کنید. دونه های رو هم همینطور. دونه های زیر رو از رو ببافید، دونه های رو از زیر ببافید. الان ببینید دو تا دونه از زیر هستش، نخ رو بیارید سمت خودتون و از رو ببافید. دو تا دونه از رو هست، از زیر ببافید. کل مدلمون به این صورت هست دوستان. چیز خاصی نداره، یعنی یک رج پشت کار، دونه ها رو به همون شکلی که میبینید میبافید. نمای روی کلاه که رسیدید دونه ها رو برعکس میکنید، زیرا رو رو میبافید، روها رو زیر میبافید. این علامتی هم که من زدم برای این هستش که اشتباه نکنیم. الان ببینید دو تا دونه از زیر هست، من از رو میبافم. کلا مدلمون از دو رج تشکیل شده. دو تا رو هست، از زیر میبافم، دو تا زیر از رو بافته میشه. تا انتها به این شکل میبافیم. به این صورت. خب الان رسیدیم به قسمت پشت کار. دوباره تکرار هست دوستان. دونه اول رو میبافم به این صورت. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. ببینید الان این دوتا از زیر هست، از زیر بافته میشه. پس قسمت پشت هیچ کار خاصی نباید انجام بدید، به همین صورت هست. این دوتا رج رو باید تکرار بکنید تا به اندازه‌ای که مورد نظر هست برسه. الان دوتا رو هست، دوتا رو بافتم. دوتا زیر هست، ببینید دوتا زیر، دوتا رو. دوباره رج بعد که رسیدیم این رج رو میبافیم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. رج بعد دوباره دونه ها رو باید تغییر بدیم. دونه های زیر از رو بافته میشه و دونه های رو از زیر. به همین صورت ادامه میدم بافت رو و بهتون میگم که چند سانت بافتم. من مدل رو بافتم، الان سانت میگیرم براتون. ببینید از این قسمت تا کشباف 14 سانتی متر هستش و همین قدر کافی هست. 100 تا دونه داشتیم، به 3 قسمت تقسیم کردیم دوستان. 35 تا دونه برای این سمت، 30 تا دونه برای قسمت وسط و 35 تا دونه هم برای این قسمت که میخوام کم کردن ها رو انجام بدیم. بعد این قسمتی که 30 تا هست ثابت میمونه. باید از سمت چپ و راستش دونه کم بکنیم. یک دونه از این سمت کم میشه هر دفعه که میبافیم، یک دونه از این سمت کم میشه. خب پهنای کار رو هم براتون اندازه بگیرم. ببینید کشباف ابتدا که بافتیم، چون کشباف مدلیه که جمع وای میسته، اینجا خب کمتره، 32 تا 33 سانت هستش. ولی مدل جودونه مدلی هستش که باز میشه مدل، به خاطر همین تا اینجا 38 سانتی متر هستش. الان این قسمت رو طبق همون مدلمون ادامه میدیم. توی این قسمت نمای روی کلاه هستش، باید دونه ها رو برعکس بکنیم. دو تا دونه از زیر هست که اینجا از رو بافته میشه.
دونه بعد از رو از زیر میبافیم. اینو طبق مدل این رج رو میبافیم تا برسیم به این سنجاق دومی که زدیم. یعنی باید این قسمت یک دونه مونده به این سنجاقه ببافیم. من الان این قسمت رو میبافم، بعد کم کردن رو براتون توضیح میدم. دوستان من این قسمت رو بافتم، مدل رو اینجا هیچ کار خاصی انجام ندادم. بعد این 30 تا دونه ای که وسط بود رو هم 29 تاش رو بافتم طبق مدل. الان یک دونه این دونه 30 هستش. این گیره رو باز میکنم، دیگه احتیاجی نداریم اینجا فعلا. خب ببینید الان نمای روی کلاه هستیم. باید دونه ای که این قسمت هست از رو کور بشه. من الان این دونه رو توی این میل میندازم. اینو ببینید از زیر هست، جهتش رو تغییر میدم به این صورت. بعد این دونه رو میندازم، اینو از رو دوتا یکی میکنم. ببینید دوتا یکی کردم، این دونه میفته جز دونه های 30 تایی، یعنی این 30 تا دونه ثابت هستش. یک دونه از این دونه ها کم شد، الان 34 تا دونه مونده. و بعد نخ رو سمت زیر میندازم، بافتم رو ادامه میدم. الان پشت کار هستیم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ادامه میدیم. دونه های زیر رو از زیر میبافم، دونه های رو رو از رو. بافتم رو ادامه میدم تا به اون گیره برسم. یعنی مدلمون همونطوری ادامه پیدا میکنه، بافتش تغییری نمیکنه. الان بعد یک دونه هم از این قسمت کور بکنیم. خب ببینید اینجا هم من 29 تا دونه رو بافتم. این دونه 30 هستش. اینجا هم این سنجاق رو باز میکنم. ببینید وقتی که قسمت پشت کار هست دارید میبافید، دونه رو باید از زیر کور بکنید. ببینید به این صورت یه دوتا یکی میکنیم از سمت زیر. الان اینجا هم یک دونه کم شد. الان این 30 تا دونه وسط ببینید ثابت میمونه. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29 30. این 30 تا dune. من سنجاقا رو باز کردم چون که دیگه مشخص هستش. ببینید اینجا یه سوراخی به وجود اومده، این قسمت هم همینطور. حالا دوباره برمیگردم، باید این کار رو ادامه بدیم. الان رجی هستیم که ببینید قسم نمای روی کلاه هستش، باید دونه هامون رو تغییر بدیم. دونه زیر از رو بافته میشه، دونه های رو از زیر. 29 تا رو به این صورت می بافم. تا دونه 29. ببینید الان این دونه مشخص هستش، دونه ای هستش که کنار این سوراخه هست، یعنی دونه 29. خب گفتیم که هر وقت نمای روی کلاه بود دونمون رو از رو باید کور بکنیم. جهت این دونه رو تغییرش میدم، دوتا یکی میکنم از سمت رو و بعد برمیگردم. دوباره این قسمت یک دونه کم شد. ببینید پشت کار، الان پشت کار هستیم. ببینید اینجا به صورت گندمی در میاد. این گندمی پشت کلاه میفته، یعنی داخل کلاه میفته، مشخص نمیشه و این قسمت که این شکلی میبافیم باعث میشه که مدلمون به هم نریزه. دونه
اول رو در میارم. الان پشت کار هستیم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه های زیر رو از زیر میبافم، رو رو از رو، تا برسم به دونه 29. یعنی شمارش هم نیازی نیستش، شما میبافید تا یک دونه آخر. به این صورت میبافم. خب ببینید الان دوباره مشخص شدش. به دونه آخر که رسیدم، خب قسمت پشت کار هستیم، از زیر کور میکنم به این صورت. چون که میخوایم گندمی هامون داخل کلاه باشه، یعنی نمای پشت بافتمون باشه که بافت رو به هم نریزه. دوباره برمیگردیم، دونه اول رو نبافته وارد میل میکنم. الان قسمتی هستش که باید بافتمون رو تغییر بدیم. دونه رو از زیر بافته میشه، دونه های زیر از رو. به همین صورت میبافم تا یک دونه فقط بمونه. این کارا رو که انجام میدیم، از سمت چپ و راست یک دونه هر دفعه کم میشه. دونه زیر از رو بافته میشه، دونه های رو از زیر. هم از زیر میبافیم. به دونه آخر رسیدیم. به دونه آخر که رسیدیم، قسمت هستش که باید از رو کور بکنیم. این رو از رو کور میکنیم به این صورت. برمیگردیم. به همین صورت هست دوستان، تکراره. الان پشت کار رو ببینید به صورت این گندمی در اومده. دونه اول رو در میارم، دونه بعدی پشت کار هستش، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه زیر از زیر میبافیم، دونه رو رو از رو. به دونه آخر رسیدیم. این رو باید از زیر به این صورت کور بکنیم. بعد دوباره برمیگردیم، دونه اول رو در میارم. توی این قسمت ببینید نمای روی کلاه هستش، باید دونه ها جابجا بشه. برعکس ببافیم. زیر رو از رو میبافم، روها رو از زیر. به دونه آخر رسیدم.
از روی این رو کور میکنم به این صورت. دوباره برمیگردم دیگه. اینا تکرار هست دوستان، ببینید تکرار هستش. این کارا رو انجام میدیم تا دونه هایی که این سمت و اون سمت میمونه، سمت چپ و راست میمونه، 8 تا دونه بمونه. الان ببینید ما 35 تا دونه داشتیم کم کردن هامونه که انجام دادیم. الان 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29 31 دونه این سمت مونده و 31 هم اون سمت مونده. این کارا رو باید انجام بدیم کم کردنمون رو تا 8 تا دونه فقط بمونه. کور کردن ها رو من انجام دادم، به این شکل در اومده الان کلاه ما. ببینید به این صورت هستش. بعد از اینکه کور کردن ها رو انجام دادید، ببینید دقت کنید تو بعضی از قسمت ها مثلا 2 تا دونه رو پیش هم دیگه قرار میگیره، دیگه نیازی نیستش که جهتش رو تغییر بدید. فقط دقت بکنید که مثلا ممکنه یه دونه زیر باشه، یه دونه رو باشه، اون دونه زیر رو جهتش رو تغییر بدید که بافتتون خوب در بیاد. کور کردن ها رو که انجام دادید، الان ببینید 30 تا این دونه وسط ثابت موند، 8 تا دونه این سمت هستش و 8 تا دونه هم این سمت مونده. الان بازم کور کردن ها رو باید انجام بدیم که این قسمت هم جمع بشه و آخرین بار من این قسمت کور کردم که الان ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه مونده و این سری باید طوری کور بکنیم که یک دونه هم از دونه های وسط کم بشه، یعنی یک دونه از این سمتش، یک دونه هم از این سمتش کم بشه و دونه های هشتایی هم یک دونه کم میشه، یعنی دونه های وسط دیگه ثابت نیست. الان من بافتم رو ادامه میدم. اینجا دونه ها باید تغییر بکنه. دونه های رو از زیر میبافم، دونه های زیر رو از رو تا انتها این رو میبافم. حالا این گیر قرمز رم آوردم بالا گذاشتم که حواسم باشه که وقتی که این رو دیدم حواسم باشه که مدل جادونم رو باید بندازم. خب الان اینم میبافم. به 2 تا دونه که رسیدیم میخواد تموم بشه. ببینید این فضای خالی که اینجا هستش، اینجا 2 تا دونه، قبلا 1 دونه مونده بود کور میکردیم، الان 2 تا دونه، چون میخوایم از دونه های وسط هم کور بشه. الان اینو من جهتش رو تغییر بدم. ببینید نخ رو میارید سمت خودتون و این 3 تا رو با هم دیگه کور میکنید به این شکل در میاد و بعد برمیگردید دونه اول رو در میارید و بافتتون رو ادامه میدید. اون سمت هم باید دونه کم بکنیم. اینجا نمای پشت کار هست، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. میبافم اینا رو. خب الان به 2 تا دونه آخر رسیدیم. به این 2 تا دونه آخر که رسیدیم، 1 دونه هم از دونه های هشتایی که مونده بود رو با هم باید بگیریم و کور بکنیم. برای اینکه این قسمت هم درست در بیاد، گندمیش میتونید این دونه ها رو جابجا بکنید به این صورت. قسمت هم میتونستیم انجام بدیم ولی پشت کار هستش. بعد این 2 تا با 1 دونه هم از دونه های این سمت با هم میگیرم و 3 تا رو یکی میکنم به این شکل. دیگه این قسمت هم خراب نمیشه. خب الان 1 دونه هم از دونه های وسط کم شد. به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم
الان قسمتی هستش که باید جهت دونه ها رو تغییر بدیم. دونم زیره، از رو میبافم این دوتا رو، این دوتا رو از زیر. دوتا رو از زیر بافتم رو ادامه میدم تا به 2 تا دونه برسم، به 2 تا دونه آخر برسم. من توی قسمتی اون ابتدا که داشتم توضیح میدادم گفتم دونه 29می باید دونه 29می رو ببافید، بعد دونه 30می رو باید کور بکنید. فکر کنم اشتباه گفتم. خب الان رسیدیم به 2 تا دونه آخر. به این 2 تا دونه آخر که رسیدیم با یک دونه از دونه های این سمت 3 تاش رو باید از رو، ببینید، از رو به این شکل کور بکنیم و بعد برمیگردیم. دونه اول رو در میارم. الان قسمت پشت کار هست. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. و برسیم به 2 تا دونه آخر. خب به 2 تا دونه آخر رسیدیم. میتونیم اینجا حالا جابجا بکنیم که مدل بافتمون درست در بیاد. به این صورت. خب الان این 2 تا دونه با یک دونه هم از دونه های این سمت 3 تاش رو با هم دیگه از زیر کور میکنیم به این صورت. به همین ترتیب کور کردنمون رو انجام میدیم تا دونه هایی که این سمت هست و این سمت هست تموم بشه. این قسمت ها رو که براتون توضیح دادم بافتم، کور کردنش رو ادامه دادم. الان قسمت آخر مونده که قسمت آخر رو با هم دیگه انجام میدیم و بعد دیگه دونه ها رو کور میکنیم. خب ببینید الان این قسمت 2 تا دونه مونده که تموم بشه. این قسمت 2 تا مونده دونه هامون تموم بشه. یک دونه هم از دونه های 8 تایی فقط مونده. الان ما این 3 تا رو با هم دیگه از سمت رو یک 3 تا رو یکی میکنیم و اینجا دونه ها تموم میشه و بعد برمیگردیم دونه اول رو در میاریم. قسمت پشت کار هستیم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه های زیر رو از زیر و دونه های رو رو از رو میبافیم تا به 2 تا دونه آخر برسیم. خب الان 2 تا دونه اینجا داریم. این یه دونه هم که از دونه های 8 تایی مونده. این دوتا رو میتونیم جابجا بکنیم. من اون سمت رو جابجا نکردم. البته اینا پشت داخل بافت قرار میگیره، مشخص نیست، ولی خب میتونید برای اینکه بافت تمیزی داشته باشید این کار رو انجام بدید. الان این 2 تا دونه رو با یک دونه که مونده 3 تا رو با هم یکی میکنید. ببینید این 2 تا دونه رو که جابجا کردید با دونه‌ای که از دونه های 8 تایی هست با هم یکی میکنیم و به این شکل در میاد. الان 2 4 6 8 10 12 14 تا دونه مونده. الان دونه هایی که روی میل هست 14 تا دونه هستش. الان باید از این قسمت دونه بگیریم، بعد دونه های این قسمت رو داخل میل بذاریم و اینجا هم دوباره نخ اضافه بکنیم و این قسمت رو هم دونه بگیریم.
الان از همینجا شروع میکنیم به دونه گرفتن. من اینجا نخ اضافه میکنم. ببینید از همین اولین گندمی که میبینیم دونه میگیریم. دونه گرفتنش آسون هستش چون قشنگ کاملا مشخص هستش. ببینید از این دو تا پر گندمی میل رو وارد میکنم و دونه میگیرم. قلابم احتیاج نیستش. به این صورت من دونه ها رو میگیرم. دونه های این قسمت رو هم از زیر میبافم. دونه های این قسمت رو بافتم و بعد دوباره از این قسمت هم باید دونه بگیریم. دوباره از همین اولین گندمی که میبینیم مثل همون سمت به این صورت دونه ها رو داخل میل میکنیم. باید از دو تا پر گندمی ها دونه ها رو به این صورت بگیریم. این قسمت رو کامل میکنم من. این قسمت رو ببینید 27 تا دونه من در بردم. قسمت وسط هم 14 تا دونه بود. این قسمت هم 27 تا. کلا دونه هایی که احتیاج داریم 67 تا هستش. یعنی یک دونه برای من اضافه هستش که از این قسمت ها این رو کور میکنم. باید 4 تا بافت رکن الان ببافیم. اگر شما دونه هاتون بیشتر از این بود همین سایز خواستید ببافید تو بعضی از قسمت ها 2 تا یکی بکنید. خب الان باید یه چند رجی رو باید به شکل بافت رکن یعنی همه دونه ها رو از زیر ببافیم. کل بافتم رو از زیر میبافم. بافت های زیر رو انجام میدیم که در انتها به ما 4 تا بافت رکن بده و بعد از اون باید تقسیم بندی برای خط رگلان و قسمت جلو پشت و آستین رو انجام بدیم که براتون توضیح میدم. الان من رکن ها رو میبافم. ببینید قسمت پشت کار باید به این شکل در بیاد وقتی دونه میگیرید. بعد از اینکه 4 تا بافت رکن رو بافتیم یعنی 8 رج که بافته شد من این قسمت رو تقسیم بندی ها رو انجام دادم. ببینید الان 67 تا دونه داریم. 8 تا دونه برای قسمت جلو در نظر میگیرم، 2 تا برای خط رگلان، 11 تا برای آستین، 2 تا اینجا برای خط رگلان این سمت. قسمت پشت لباس 21 دونه هستش. دوباره 2 تا برای خط رگلان، 11 تا آستین این سمت، 2 تا هم خط رگلان این سمت و 8 تا دونه هم برای قسمت جلو. خب برای قسمت جلو گفتیم که 8 تا دونه هستش. اینجا برای قسمتی که دکمه و جا دکمه میخوایم ببافیم و بافتش هم بافت رکن هست باید 7 تا دونه اضافه کنیم. 7 تا دونه این قسمت، 7 تا دونه هم این قسمت که قسمت جلو این 7 تا با این 8 تا 15 تا دونه میشه. برای قسمت پشت کار ببینید به این صورت در اومده. برای این قسمت باید دونه اضافه بکنیم. من این دونه آخر رو هم ببافم. برای اضافه کردن دونه میتونید نخ رو دور شستتون بپیچید و به این صورت دونه اضافه کنید. این یک، فقط این قسمت رو یکم بکشید که سفت بشه. 1
2 3 4 5 6 و 7. این 7 دونه به صورت بافت رکن میبافیمش. اینجا دونه اول رو هم توی این رج ببافید. این دونه ها رو از زیر ببافید. 2 تا 3 تا 4 5 6 و 7. خب الان من توی این قسمت که علامت گذاری کردم فعلا دونه اضافه نمی کنیم برای خط رگلان هامون، چون که اگه اینجا دونه اضافه بکنیم این بافت رکنمون نماش بد میشه. به خاطر همین این رج رو دونه اضافه نمی کنیم. خب الان بافت جودونمون رو اولین رجش رو می بافیم. با 2 تا دونه از زیر شروع می کنیم. 1 2. خب این 2 تا دونه از زیر و 2 تا دونه از رو، مثل اولین رجی که بافتیم. 2 تا دونه از زیر، 2 تا از رو. خط رگلان هامون دوستا ساده بافی هستش، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو. الان این قسمت از زیر بافته میشه، رج بعد از رو. خب دوباره این قسمت هم بافت جودونه دوتاییمون رو انجام میدیم. با 2 تا زیر شروع میکنیم. هر قسمت رو جداگونه در نظر میگیریم و بافت جودونه رو میبافیم. 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر. خب دونه های آستینمون 11 تا بود دیگه. الان 2 تا زیر، یه دونه مونده. خب بعدش باید از رو ببافیم. یک دونه هم هست، همون یه دونه رو از رو ببافید، چون تو قسمت های بعدی دونه اضافه میشه و بافته میشه. 2 تا دونه برای خط رگلان این قسمت هست که از زیر بافته میشه. الان قسمت پشت هستیم. قسمت پشت رو هم دوباره به همین صورت جداگونه در نظر میگیریم و 2 تا از زیر میبافیم. 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو میبافیم. خب قسمت پشتم دونه هامون فرد بودش. ببینید الان 2 تا زیر، 2 تا رو، بعدش از زیر بافته میشه. این یک دونه. خب الان 2 تا دونه خط رگلان از زیر بافته میشه. دوباره رسیدم به قسمت آستین. با 2 تا زیر شروع میکنم. 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر و دونه این از رو. این 2 تا هم از زیر بافته میشه. قسمت جلو رسیدیم. دوباره با 2 تا زیر شروع میکنم مدلم رو. 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو.
الان این قسمت هم دقیقا مثل همون قسمت 7 دونه اضافه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7. خب الان قسمت پشت کار هستیم. این 7 دونه که خب بافت رکن بافته میشه. مدلمون دقیقا مثل همون قبل هستش. قسمت پشت کار که رسیدیم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان این 7 دونه بافت رکن رو میبافم. 2 تا 3 4 5 6 این 7 دونه. الان دونه هام رو به همون شکلی که هستن میبافم. 2 تا دونه از زیر میبافم. 2 تا دونه از رو هست، از رو میبافم. 2 تا از زیر هست، 2 تا از رو میبافم. خب این 2 تا دونه خط رگلان هم من گفتم که به شکل بافت ساده هستش، یعنی یک رج از زیر که اون رج از زیر بافتیم. رج پشت کار همیشه از رو بافته میشه. پس من این رج رو میبافم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم. ببینید یک دونه از زیر هست، از زیر میبافم. 2 تا از رو میبافم. 2 تا از زیر، 2 تا از رو. این رج رو من میبافم. رج بعد اضافه کردن رو براتون توضیح میدم. قسمت پشت کار به 2 تا دونه آخر که رسیدید دوستان، این توی این قسمت نخ رو بیارید سمت خودتون و این 2 تا دونه رو نبافته وارد میل بکنید و وقتی که رج رو میخواید شروع بکنید 2 تا دونه رو ببافید که اینطوری باعث میشه که حاشیه صاف و یک دستی رو به شما بده. خب الان این 2 تا دونه ای رو که نبافته بودید توی این قسمت از زیر که همون بافت رکن هست به این صورت ببافید. و بقیه دونه هاتون رو هم که بافت رکن هست 1 2 3 4 5 6 7. این 7 دونه حاشیه هستش که به صورت بافت رکن بود. خب الان مدلمون رو باید انجام بدیم مثل همین قسمتی که برای کلاه بافتیم. الان اینجا نمای روی بافت هستش. دونه ها رو باید تغییر بدیم. دونه های زیر رو از رو ببافیم. یعنی مدلمون تغییر نمیکنه. دقیقا مثل همون کلاه بافته میشه. دونه هایی که رو هستش از زیر بافته میشه. این رو طبق مدل میبافم. دونه های زیر رو از رو میبافم و دونه های رو از زیر میبافم. الان باید سمت چپ و راست این سنجاقایی که اینجا زدیم دونه اضافه کنیم. ببینید برای دونه اضافه کردم بین 2 تا دونه این نخی که هست، این نخی که این وسط هست رو به این صورت روی میل بندازید و بعد از این سمت ببافید که سوراخ نیفته زیاد. خب الان یک دونه این قسمت اضافه کردم. 2 تا دونه خط رگلانم رو از زیر میبافم. باید یک دونه هم این سمت اضافه بکنیم. این رو هم به این صورت میل رو از این سمت میگیرید و از زیر میبافید. یک دونه هم این سمت اضافه شد و مدلمون رو ادامه میدیم. 2 تا زیر هست، از رو بافته میشه. 2 تا رو از زیر. مدلم رو میبافم. الان توی این قسمت یک دونه از رو هستش. این رو از زیر میبافم و این قسمت رو هم دقیقا مثل همین سمت دونه اضافه میکنم. دو تا رو از زیر میبافم. یک دونه هم اینجا دونه اضافه میکنم.
و بعد دوباره مدلم رو ادامه میدم. 2 تا دونه زیر هست، از رو بافته میشه. 2 تا دونه رو هست، از زیر میبافم. به همین صورت قسمت پشت لباس رو میبافم. مدل رو اینجا یک دونه از زیر هستش، این یک دونه رو از رو میبافم. بعد دوباره این قسمت دونه اضافه میکنم، از زیر میبافم. کلا اضافه کردنامون یک رج در میون هستش و قسمت پشت کار نباید دونه اضافه بکنیم. بعد اضافه کردن هم دقیقا به همین صورت هستش که براتون توضیح دادم. اینجا هم یک دونه اضافه کردم، مدلم رو میبافم. اینجا الان یک دونه از رو هستش، از زیر بافته میشه. این قسمت هم دونه اضافه میکنیم. به این صورت این دوتا رو از زیر میبافم. یک دونه هم اینجا دونه اضافه میکنیم. مدل این قسمت رو هم انجام میدم. 2 تا زیر از رو بافته میشه، 2 تا رو از زیر. به همین صورت انجام میدم تا برسیم به 2 4 5 6 7. الان این 2 تا دونه برای قسمت جلو هست، از رو هستش، از زیر بافته میشه. و این قسمت بافت رکن هست، از زیر میبافم. 2 تا دونه آخر که رسیدم نخ رو میارم سمت خودم، این 2 تا رو نبافته وارد میل میکنم. هر قسمت به انتها که رسیدید 2 تا دونه رو نبافته وارد میل بکنید و وقتی بافتتون رو شروع میکنید از زیر اون رو ببافید. الان قسمت نمای پشت کار هستیم دوستان. ابتدا 2 3 4 5 6 این 7 دونه رکن رو میبافیم و قسمت پشت کار دونه ها رو به همون صورتی که هست میبافیم. دونه های رو رو از رو میبافم، دونه های زیر رو از زیر، دونه های رو رو از رو. یعنی این رج دونه ها به همون صورتی که میبینیم بافته میشه. این 2 تا دونه خط رگلانم از رو هستش، از رو میبافم. من این رج رو میبافم. قسمت پشت کار گفتیم که دونه ها رو باید به همون شکلی که میبینیم ببافیم. فقط یک توضیح بدم در مورد این دونه هایی که رج قبل اضافه کرده بودیم اونها به چه شکل بافته میشه. ببینید الان این قسمت من دونه ها رو، رکن ها رو که بافتم، اینجا هم دونه ها رو به همون شکلی که بود 2 تا زیر 2 تا رو بافتم. الان این دونه ای هستش که اون قسمت ما اضافه کرده بودیم. ببینید الان اینجا 2 تا زیر بوده بافتم. خب اینجا این دونه باید از رو بافته بشه. این 2 تا دونه هم که از رو بافته میشه. حالا این قسمت، این دونه ای که اضافه کرده بودیم رو باید بیاید دونه قبلش رو، دونه های قبلش رو نگاه کنید. نگاه کنید الان اینجا 2 تا دونه زیر هست، پس این 2 تا باید از رو بافته بشه. ببینید اینجا 2 تا دونه زیر هست، پس این 2 تا از رو بافته میشه. باید به این صورت نگاه بکنید دونه ها رو تا بدونید که
به چه صورتی باید ببافید. 2 تا زیرا رو میبافم، 2 تا روها رو میبافم. اینو 2 تا زیر 2 تا زیر بافته میشه. خب پس این دونه‌ای که اینجا هستش، الان اینجا این 2 تا زیر هست، پس این 100% باید از رو بافته بشه. دوباره اینجا 2 تا دونه از رو هست، از رو میبافم. دونه ای که این سمت هست میام 2 تا دونه قبلش رو نگاه میکنم. ببینید این 2 تا دونه از رو هستش، این 2 تا از رو هست، پس این 2 تا از زیر بافته میشه به این صورت. فقط باید قسمت پشت کار که رسیدید دونه هایی رو که از قبل اضافه کردیم نگاه بکنید که باید زیر ببافید یا رو، و روشش رو همینطوری هستش که براتون توضیح دادم. من این رج رو میبافم، رج بعد دوباره دونه اضافه کردن داریم. خب رج بعد این 2 تا دونه ای رو که از قبل نبافته بودیم از زیر میبافم. خب این 2 تا از زیر بافته شد، بقیه دونه ها رکن میبافم. 7 تا دونه، 2 4 5 6 7، این 7 تا دونه رکن. خب توی این قسمت مدلم رو باید انجام بدم. 2 تا دونه رو هست، از زیر بافته میشه، دونه هام رو تغییر میدم. یعنی چیز خاصی دیگه نداره، همون تکرار هست این قسمت هم دوستان. الان 2 تا رو بافتم، اینجا الان 1 دونه از رو هست، از زیر بافته میشه. خب قبل از اینکه اینو ببافیم اینجا باید دونه اضافه بکنیم، دوباره مثل همون رجی که براتون توضیح دادم. ببینید 1 دونه به این شکل دونه اضافه میکنیم و از زیر میبافم. این 2 تا دونه خط رگلانم هم از زیر بافته میشه. 1 دونه هم این قسمت اضافه میکنم. خب الان نگاه کنید اینجا 1 دونه از زیر میبینم، از رو میبافم. 2 تا دونه رو هست، از زیر بافته میشه. دونه ها رو برعکس کنید. به همین صورت. تو بعضی از قسمت ها ممکنه دونه هاتون تک باشه، اشکالی نداره. وقتی که دونه اضافه میشه دوباره اون زوج میشه. خب الان اینجا 2 تا زیر بود، از رو بافتم، اینجا دونه اضافه میکنم به این صورت. 1 دونه اضافه کردم، 2 تا دونه از زیر بافته میشه، 1 دونه هم اینجا اضافه میکنم. دوباره مدلم رو انجام میدم، دونه زیر میبینم، از رو میبافم، دونه ها رو برعکس میکنم و میبافمش. یعنی دونه های زیر رو از رو میبافم، دونه های رو از زیر. همین صورت بافتم رو ادامه میدم. الان 2 تا دونه رو هست، از زیر میبافم. اینجا هم 1 دونه اضافه میکنم. دو تا خط رگلانم زیر هست، میبافم. 1 دونه هم این قسمت اضافه میکنم. خب دوباره مدلم رو انجام میدم. دونه زیر از رو بافته میشه. این دونه باز شده، اول من درستش کنم. خب اینجا الان ببینید 2 تا دونه زیر هست،
این دونه باز شده، من درستش کنم اول. خب ببینید 2 تا رو بود، 2 تا زیر، اینو از زیر بودش. خب ببینید الان 2 تا دونه رو بود، من از زیر بافتم. 2 تا دونه زیر از رو بافته میشه. به این صورت دوباره 1 دونه اینجا اضافه میکنم. دو تا دونه خط رگلان رو میبافم. 1 دونه هم اینجا اضافه میکنم. به این صورت اینجا دونم و زیر هست، تکم هست، از رو بافته میشه. مدلم رو انجام میدم. اینجا میرسم به 2 4 5 6 7 7 تا دونه بافته رکنم رو انجام میدم. به 2 تا دونه آخر که رسیدم نبافته روی میل میندازم. دوباره قسمت پشت کار رسیدیم دوستان. رکن ها رو رکن میبافیم. بعد قسمت پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. فقط دونه هایی رو که اضافه کردیم دونه قبلش رو نگاه بکنید که مثلا ببینید الان اینجا 2 تا از رو میبافیم، اینجا 1 دونه از زیر هستش، پس اینم باید از زیر بافته شه، میشه 2 تا از زیر. بعد اینجا میایم 2 تا دونه قبلش رو نگاه میکنیم، ببینید 2 تا دونه از رو، 2 تا دونه از زیر، پس این 1 دونه باید از رو بافته بشه. ببینید این 1 دونه از رو بافته میشه. من این قسمت رو دوباره براتون میبافم. الان این 2 تا دونه ای که اون قسمت نبافته بودیم از زیر میبافم. 2 تا 3 4 5 6 7. خب دونه ها رو به همون شکلی که گفتیم میبینیم میبافیم. 2 تا زیر هست میبافم، 2 تا رو میبافم، 2 تا زیر هست میبافم، 2 تا رو، 2 تا رو، پس اینجا میشه 2 تا زیر. به این صورت این 2 تا دونه خط رگلان از رو هست میبافم. به این قسمت که رسیدیم نگاه بکنید، اینجا 2 تا رو هست، 2 تا زیر پس میشه، پس این 1 دونه میشه رو. اینو از رو میبافم، این 2 تا از زیر بافته میشه. به همین صورت 2 تا رو، 2 تا زیر. یعنی تو بعضی قسمت ها دونه ها تکه، باید حواستون باشه. 2 تا زیر، 2 تا رو. ببینید قسمت پشت کار هستیم. خب 2 تا رو، این قسمت میشه 2 تا زیر. دوباره این 2 تا رو از رو میبافم. این قسمت رو نگاه میکنم، 2 تا زیر، ببینید 2 تا زیر، 2 تا رو، پس این دونه از زیر بافته میشه. 2 تا رو، 2 تا زیر. خب قسمت پشت کار ببینید 2 تا رو، پس این 2 تا میشه زیر. به این صورت این 2 تا هم که از رو بافته میشه. اینجا هم نگاه میکنیم دوباره، اینجا 2 تا رو هست، 2 تا زیر،
پس این از رو بافته میشه. رو، 2 تا زیر، 2 تا رو. خب الان اینجا ببینید 2 تا رو، پس اینجا میشه 2 تا زیر. دو تا هم از رو بافته میشه. خب این قسمت میایم دونه های جلوش رو نگاه میکنیم. ببینید 2 تا رو، 2 تا زیر، پس این از رو بافته میشه. 2 تا رو، 2 تا زیر. ببینید کاملا مشخص هستش. دو تا زیر، 2 تا رو، 2 4 5 6 7. این 7 دونه هم رکن هست. بافیم 2 تا دونه آخر نبافته روی میل. ببینید الان این قسمت اولین جا دکمه‌مون رو هم میزنیم. خب برای جا دکمه به این صورت انجام بدید. ببینید وقتی که 1 2 3 تا بافت رکن داشتید اولین جا دکمه‌تون رو بزنید. این 2 تا دونه رو که از قبل نبافته بودیم اینجا میبافم. خب این 2 تا دونه رو بافتم. دونه سوم رو هم میبافم بافت رکن 3 تا. بعد جهت این 2 تا دونه رو میتونید عوض بکنید. 2 تا یکی بکنید به این صورت و یک ژوته بزنید که در واقع این میشه همون جا دکمه‌تون. و بعد دیگه بافتتون رو ادامه بدید. الان نمای روی لباس هستیم. ببینید 2 تا زیر میشه 2 تا رو. 2 تا رو میشه 2 تا زیر. دونه ها رو برعکس میکنیم. و اضافه کردن هم داریم دوباره. رو اینجا دوباره دونه ها رو اضافه میکنیم. خب اینجا دونه رو اضافه میکنم به همون صورت. دو تا دونه رو میبافم. دوباره این قسمت دونه اضافه میکنم. خب دوباره بافتم رو ادامه میدم. ببینید 2 تا رو هستش از زیر بافته میشه. دوستان بافت راحتی هستش، فقط باید یک کمی توی این قسمت ها دقت بکنید که اونم وقتی که بافتتون رو شروع بکنید خودتون دستتون میاد، یعنی کار سختی نیستش. به همین صورت دوستان باید این کارا رو انجام بدید. دیگه تکرار هستش. و اولین جا دکمه رو هم من زدم. اضافه کردن ها رو یک رج در میون انجام میدید. بعد رج پشت کار که رسیدید دونه ها رو به همون صورتی که میبینید میبافید. فقط دقت بکنید توی دونه هایی رو که اضافه کردید باید دقت بکنید و هر 10 تا بافت رکن که بافتید جا دکمه بزنید و اضافه کردن ها رو من انجام میدم. بعد بهتون میگم که چند بار اضافه کردم و چند سانت شده. من بافتم رو ادامه دادم. ببینید خط رگلانی که من در نظر گرفتم برای یه بچه‌ای که 2 ساله هستش، من توی این قسمت 21 دفعه دونه اضافه کردم. برای اینکه بشمارید که چقدر دونه اضافه کردید 2 روش داره. یکی ببینید یه سوراخ‌های ریزی اینجا افتاده، هر کدوم از اینها یک دونه اضافه کردن رو نشون میده که میتونید بشمارید. یا اینکه اینجا ابتدای کار ما 15 تا دونه داشتیم، درسته؟ این 15 تا دونه رو بشمارید. هر چقدر که میمونه تعداد دونه هایی هستش که اضافه کردید. 2 4 6 8 10 12 14 15. این 15 تا دونه ای بودش که دونه های ابتدای کار بود. بعد حالا اینقدر دونه اضافه شده که من اینا رو میشمارم. 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19 20 21 دونه اضافه شده که برای بچه 2 ساله همینقدر خط رگلان کافی هستش.
من الان اینو به صورت همین اوریب سانت میزنم براتون. 13 سانتی متر شده. از این قسمت دیگه باید آستین ها رو جدا بکنیم. ابتدا آستین ها رو ببافیم و بعد قسمت دو تا تکه جلو و قسمت پشت رو با هم دیگه ببافیم. الان این قسمت هم نگاه کنید، الان دومین جا دکمه رو هم من زدم. اولین جا دکمه بعد از 3 تا بافت رکن بود. دومین جا دکمه گفتم که هر جا دکمه بعدی رو که میخواید بزنید هر 10 تا بافت رکن که داشتید بزنید. ببینید الان اینجا اولین جا دکمه‌مون هست. از اینجا رکن ها رو میشمارم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اینجا 10 تا که شده دومین جا دکمه رو زدم. سومین جا دکمه و چهارمین جا دکمه رو هم به همین صورت باید درست کنید. الان من این قسمت رو طبق مدل میبافم تا به این قسمت برسم. از این دو تا دونه‌ای که خط رگلان هست، یک دونش رو برای این قسمت در نظر میگیرم، قسمت جلو، و این یک دونه رو هم برای قسمت آستین. توی این قسمت هم اگر بخواید که خیلی تنگ نباشه مثلا کارتون، میتونید یک دونه هم دوباره همین قسمت مثل قبل که اضافه میکردید اینجا هم اضافه بکنید و برای آستین هم دونه اضافه کنید. من الان این قسمت رو میبافم، بعد دونه ها رو میشمارم بهتون میگم. این قسمت دونه های قسمت جلو 38 دونه هستش، دونه هم اینجا اضافه کردم. الان از این قسمت دیگه برای آستین میشه. این دونه ها رو آستین رو هم میبافم. شما میتونید اینها رو داخل مثلا یه نخی بکنید، یا اینکه اگه میلتون سیمی هستش به همین صورت میتونید با همین میل هم ببافید. خب الان دونه های آستین رو هم میشمارم. از همین یه دونه خط رگلان یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. این آخرین باری هستش که دیگه دونه اضافه میکنیم. 2. خب این قسمتی بودش که باید دونه ها رو برعکس میبافتیم، دونه های زیر رو و رو زیر. به همین صورت این رو میبافم. خب الان شد 1 2 3 4 5 6 7. من اینا رو میشمارم. سی تا شد تا اینجا. اینجا 55 تا دونه، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم، میشه 56. یک دونه از دونه های خط رگلان 57 تا. 57 تا دونه رو در نظر میگیریم برای آستین و این رو مدل رو ادامه میدیم. من این رو ادامه میدم مدلم رو، یعنی به همین صورتی که این قسمت ها رو بافتیم، هیچ تغییری نمیکنه، دونه کم کردن و اضافه کردن هم نداریم تا برسیم به سر آستین که میخوایم کشباف ببافیم. من این قسمت ها رو میبافم. آستین رو از قسمتی که جدا کردم 64 رج مدلم رو بافتم که سانتم میزنم از اینجا 16 سانتی متر شده و همینقدر کافیه. یه 4-5 سانتم کشبافش رو ببافیم اندازه میشه. ببینید دوستان، الان من این قسمت رو که بافتم، رج پشت کار میام دونه ها رو تماما از رو میبافم
که اون بر یه نمای گندمی داشته باشیم و بعد کشباف 1 در 1 رو میبافیم. ببینید دونه اول رو در میارم، نخ رو میارم سمت خودم، کل دونه ها رو توی این قسمت از رو میبافم. قسمت پشت کار هست و رج بعد کشبافمون رو شروع میکنیم. خب اون رج رو بافتم. الان توی این رج کشباف 1 در 1 رو شروع میکنیم. دوستان این تعداد دونه هایی که اینجا داریم زیاد هستش، برای مچ باید دونه هم کم بکنیم. ببینید بعد از هر 4 تا دونه ای که کشباف میبافیم، ببینید الان 1 دونه اول رو در آوردم، دونه دوم رو از زیر بافتم، دونه بعدی رو، دونه بعدی زیر، همینطوری یه دونه زیر یه دونه رو میبافیم. 4 تا که بافتیم 2 تا یکی میکنیم. الان این 2 تا رو با هم یکی میکنم به این صورت. دوباره 4 تا دونه میبافم. الان اینو باید از رو کور میکردم دوستان، ببینید چون که دونه قبلش زیر هست، این دونه ها رو باید از رو کور بکنیم. برای اینکه درست در بیاد جهت دونه ها رو من تغییر میدم، به این صورت میکنم، نخ رو میارم سمت خودم و 2 تا یکی میکنم. خب این دونه رو، بعد دوباره زیر رو، زیر رو، یه 2 تا یکی میکنم. بعد از هر 4 تا دونه 2 تا یکی میکنیم. خب الان اینجا زیر رو، زیر رو، زیر. الان اینجا دونه رو باید کور بشه، جهت دونه هام رو تغییر میدم، نخ رو میارم سمت خودم و 2 تا یکی میکنم. زیر رو، زیر رو، اینجا هم یه 2 تا یکی میکنم به این صورت. اینجا دونه ها به این صورت کم میشه و کشبافمون هم ادامه پیدا میکنه. خب الان اینجا زیر هست، رو، زیر رو. ببینید این قسمت الان ما 2 تا یکی کردیم، 3 تا بافتم، زیر. الان اینجا باید از رو 2 تا یکی بشه، جهت دونه هم رو تغییر میدم، نخ رو میارم سمت خودم، 2 تا یکی میکنم تا انتها به این شکل است. 2 تا یکی ها رو همونطوری که گفتم بعد از 4 تا دونه که بافتم 2 تا یکی کردم و الان 48 تا دونه روی میل هست و این 48 تا رو باید به صورت کشباف 1 در 1 که همون رج انجام دادیم ادامه بدیم. ببینید دونه زیر رو از زیر میبافم، دونه رو رو از رو. کشباف رو یه چند سانتی میبافم به این صورت، زیر از زیر، رو از رو. به این صورت من کشباف رو میبافم. کشباف رو من بافتم 5 سانتی متر شده. ببینید 5 سانتی متر شده. کل این قسمت رو اگه بخوام اندازه بگیرم 31 سانتی متر هستش. حالا تا 32 هم میتونید ببافید، 31 کافی هستش. و بعد این رو باید کور بکنیم کشباف رو. برای کور کردن کشباف دوستان این هستش که ببینید دونه ای که از زیر هست از زیر کور کنید، دونه ای که از رو هست نخ رو بیارید سمت خودتون و از رو کور بکنید. حالا روش های دیگه ای هم هست، این آسون ترین روش هستش. دونه ای که زیر هست نخ رو زیر ببرید و از زیر به این صورت کور بکنید. دونه رو نخ رو ببرید و از رو کور بکنید به این صورت. این رو تا انتها به این شکل کور میکنم من. ببینید به این شکل در میاد. برای دوختش میتونید از سوزن استفاده بکنید، این رو برعکس بذارید آستین رو و از اینجا بدوزید. و یه روش دیگه که میخوام براتون توضیح بدم این هستش که با استفاده از قلاب. ببینید اینجا وقتی که کشبافتون رو کور کردید این دونه آخر میمونه دیگه، نیازی نیست که این رو قیچی بزنید.
بعد بیاید این دونه که مونده روی قلاب بذارید، از همین ابتدای کار یک دونه در بیارید به این صورت و این رو از دونه قبلی بکشید بیرون و محکم بکنید و بعد اینا رو ببینید گندمی ها رو به روی هم قرار بدید. ببینید این دو تا پر این گندمی رو بگیرید با دو تا پر گندمی این سمت و روبروی هم به این صورت و این رو از دونه قبل بکشید بیرون. حالا اول کار هستش یک زنجیره بزنید که جمع نشه. دوباره ببینید این گندمی بعدی رو روبروش رو فقط باید دقت بکنید که اینا روبروی هم دیگه باشن. به این صورت در بیارید و این رو از دونه قبل بکشید بیرون. تا انتها این رو به این شکل با قلاب به هم وصل بکنید. ببینید به این شکل در میاد. پشت کارم به این شکل در میاد. اگه بتونید با قلاب اینا رو به هم وصل بکنید بافت تمیزتری دارید. من این رو انجام میدم تا این قسمت. الان آستین رو من به همون روشی که براتون توضیح دادم دوختم، یعنی با قلاب به هم دیگه وصل کردم. ببینید به این شکل در اومده و داخل کار هم به این صورت هستش. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید این دونه میمونه. ببینید یه دونه اینجا میمونه، اینو نمیخواد قیچی بزنید. ما ابتدای کار از اینجا بافته بودیم، بعد دونه های آستین رو جدا کرده بودیم، آستین رو بافتیم، تموم شد. الان باید آستین بعدی رو شروع بکنیم. ببینید این دونه‌ای که اینجا مونده اینو به همین صورت روی میل بندازید. اینجا یه سوراخ میفته. بعد که خواستیم قسمت تکه های جلو و قسمت پشت رو به هم دیگه وصل کنیم، اینجا باید دونه بگیریم و این کار رو بعدا براتون انجام میدم و توضیح میدم. الان این قسمت رو من میبافم طبق مدل تا برسم به آستین اون سمت. خب الان اینو دونه ها رو باید نگاه بکنم. ببینید قسمت نمای روی لباس هستیم، باید دونه ها جا به جا بشه دوستان. الان اینجا دو تا دونه از زیر هست، از رو بافته میشه. این دونه ای هم که اینجا بود و سفت بکنید. خب الان این دو تا رو هست، از زیر بافته میشه. به همین صورت این رو میبافم. دونه ها رو برعکس میکنم تا برسم، برعکس میبافم تا برسم به آستین اون سمت. دیگه این قسمت رو من دونه اضافه نکردم چون که این سوراخی که اینجا هستش بعداً دونه اضافه میشه و بافته میشه. الان من این رو میبافم تا برسم به دونه های آستین. الان رسیدیم به دونه های این قسمت، به دو تا دونه خط رگلان که یکیش رو برای قسمت پشت و یکیش رو برای قسمت جلو در نظر میگیریم. ببینید الان دو تا زیر بافتم، رو بود، دو تا زیر کردم بافتم و یه دونه از رو میبافم. این دونه خط رگلان میاد این سمت و این قسمت میشه برای آستین. این رو از زیر میبافم. خب بعد اینجا یک دونه اون قسمت اضافه کرده بودیم دیگه برای آستین، اینجا هم یک دونه اضافه میکنم. از این سمت اضافه میکنم. خب اینجا یک دونه اضافه کردم، بافتم رو ادامه میدم. دو تا رو هست
از زیر بافته میشه. 2 تا زیر از رو بافته میشه. توی این قسمت دیگه فقط دونه های آستین رو باید ببافیم. 1 دونه هم این سمت اضافه میکنم. اینجا هم باید دقیقاً 57 تا دونه داشته باشیم. الان رسیدیم به 2 تا دونه خط رگلان. اینجا هم 1 دونه به این شکل اضافه میکنم. بعد 1 دونه از این دونه ها رو میذارم برای آستین. الان من این قسمت رو میشمارم دونه ها رو. خب این قسمت هم دونه ها 57 تا دونه هستش. این 57 تا دونه رو دقیقا مثل همون قسمت اون آستین که بافتیم، بافتمون رو ادامه میدیم به همون اندازه. ببینید الان قسمت پشت کار هستش. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان این دونه از رو بود، از رو میبافم. این 2 تا دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه. 2 تا رو، 2 تا زیر. به همین صورت بافتم رو ادامه میدم، میبافم و این آستین رو هم دقیقا مثل همون آستین میدوزم و بعد قسمت های بعدی رو براتون توضیح میدم. دوستان من این آستین رو هم دقیقا مثل همون آستین بافتم و با استفاده از قلاب این رو به هم وصل کردم. این دونه ای که مونده بود رو دوباره روی میل قرار دادم. این دونه وسط که برای درس هستش و فقط این تکه جلو مونده که نبافتیم. این تکه رو هم با همین نخ شروع میکنیم به بافتن. قسمت نمای روی لباس هستش و باید دونه ها برعکس بافته بشه. دونه های زیر هست، از رو میبافم. 2 تا از رو، 2 تا از زیر. من این قسمت رو میبافم. رج بعد رو براتون توضیح میدم که این فضاهای خالی که به وجود اومده رو چطور باید دونه بگیریم. دونه های قسمت پشت رو به همون صورتی که دیدم بافتم. دونه های زیر رو از زیر، دونه های رو رو از رو. الان رسیدیم به این فضای خالی و این دونه‌ای بودش که من آستین رو به هم وصل کرده بودم و این دونه رو روی میل انداخته بودم. ببینید الان اینجا فضای خالی داریم. اگه بخوام از اینجاها دوباره دونه بگیرم، اینجا سوراخ میفته. بهتر هستش که این دونه‌ای که اینجا هست رو به همین صورت از بین اینا رد بکنم. ببینید به این صورت و بعد این رو ببافیم. الان اینجا 2 تا دونه از رو، 2 تا دونه از زیر، پس این دونه میشه از رو. از رو. الان این قسمت 1 دونه گرفتم. این 1 دونه بود. بعد از همین فضاها دونه میگیرم. خب الان اینجا 2 تا دونه این سمت گرفتیم. پس میشه 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو.
الان این قسمت هم دقت بکنید، ببینید دو تا دونه از زیر هست، دو تا دونه از رو هست، یه دونه تک هستش. الان یک دونه من اگر از این قسمت بگیرم، این قسمت هم درست در میاد. یک دونه هم از این قسمت من میگیرم به این صورت. خب الان اینجا میشه دونه زیر در نظر میگیریم، اینم زیر هست، از زیر میبافم. بعد دونه ها قسمت پشت کار هستش، میبافم تا برسم به درز سوراخ هایی که اون سمت هستش و اون سمت هم باید دقیقا مثل همین قسمت دونه بگیریم. ببینید الان اینجا دیگه درز نداره. الان من این قسمت رو میبافم. قسمت پشت رو هم من بافتم. دوباره رسیدیم به این قسمت دوستان. این هم دقیقا مثل همون قسمت 3 تا دونه باید بگیرید. این دونه رو من از این قسمت ها رد میکنم، به این صورت رد میکنم و میبافم. ببینید الان دو تا از رو هست، دو تا از زیر، پس این رو ها باید از رو ببافیم. این از رو. یه دونه هم من از این قسمت ها میگیرم، اینم میشه میندازم روی میل. خب پس دو تا از رو، دو تا از زیر، اینم دو تا از رو. اینجا کامل شد. الان میایم این قسمت. ببینید این قسمت دو تا از زیر هست اینجا، دو تا از رو، یه دونه تک هستش. یک دونه هم این قسمت دونه من میگیرم به این صورت، دونه میگیرم. این میشه زیر، این دوتا میشه زیر، این دوتا میشه رو، این دوتا میشه زیر. به همین صورت قسمت پشت کار رو میبافم. قسمت رو میبافم. ببینید برای جادکمه الان جادکمه سوم هستش. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا بافت رکن که گفتم داشتیم باید جادکمه بزنیم. الان توی این قسمت باید جادکمه هم بزنیم. به این صورت بودش که این دوتا دونه ای رو که از رج قبل نبافته بودیم میبافیم. دونه بعدی هم از زیر بافته میشه. بعد این دونه با این دونه جهتشون رو تغییر میدم و دوتا یکی میکنم، یک دونه ژوته میزنم. این جادکمه سوم میشه و این دونه رو میبافم. الان 2 4 5 6 7. خب الان قسمت نمای روی لباس هستش و مدلمون رو باید ادامه بدیم دوستان. یعنی دونه های زیر رو از رو میبافم، دونه های رو رو از زیر. دیگه کل بافت رو باید به این صورت ببافیم تا به اندازه مورد نظرمون در بیاد و من بعد سانت میزنم که چقدر بافتم. دیگه کارمون تموم میشه. باید دکمه ها رو بدوزیم. الان من این قسمت رو میبافم. دونه هایی رو که اینجا اضافه کردیم رو هم توضیح میدم که به چه شکل هست. ببینید دو تا از رو بافتم. اینجا میشه دو تا از زیر، اینجا میشه دو تا از رو، دو تا از زیر. به همین ترتیب بافتمون رو ادامه میدیم. دو تا از زیر، دو تا از رو. دیگه بافتمون به همین صورت هست دوستان، ادامه پیدا میکنه. چیز خاص دیگه ای نداره جز اینکه جا دکمه ها رو باید فراموش نکنیم. من میبافم، بعد سانت میگیرم که چند سانت بافتیم. دوستان لباس ما به انتها رسید. من این قسمت رو که بافتم، مدل رو در انتهای چند سانتی هم کشباف بافتم که اندازه ها رو براتون میگم. کلا این
بافت رکنمون رو بشماریم تا انتها 62 تا بافت رکن هست که الان به سانت هم بهتون میگم. ببینید از زیر بغل تا قسمت مدل تقریبا 18 سانت هستش و کلش 22 سانت شده. اگه از سرشونه بخوام اندازش رو بگم، اندازه کلی 34 سانت هستش. آستین رو هم اندازه هاشو بگم بهتون. از قسمت سرشونه آستین ما 31 سانت هست. از زیر بغل کلا 21 سانت شده دوستان، 21 سانت هستش. و پهناش هم براتون بگیرم، پهناش هم 28 و نیم سانت شده که البته کانوا با اینجا باز میشه. این برای بچه‌ای که 1.5 تا 2 سال هست مناسب هستش دوستان. امیدوارم که از بافت این ژاکت خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. و اگر دوست داشتید عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب کانال من رو حمایت کنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.